Es gibt eben auch Künstler und Satiriker außerhalb des Iran und die erheben ihre Stimme lautstark, sehr kreativ und auch sehr unterhaltsam. Wir wollten den Künstler gerne hier haben heute. Er wäre auch gerne gekommen, ist aber terminlich verhindert, hat dann aber die Gelegenheit genutzt, einen Videobotschaft, einen Videobeitrag uns zukommen zu lassen. Die Herausforderung für alle nicht-persisch sprechende Menschen ist jetzt hier, dieser Form von Humor zu folgen. Wir haben zwar ein Übersetzungsthema angegangen, aber letztendlich ist es schwierig, Humor zu transportieren, wenn man seine eigentliche Sprache verlassen muss. Ich hoffe, es passt trotzdem. Wir werden jetzt einen Beitrag sehen des in London lebenden, ich nenne ihn mal Exilsatiriker, Hadi Khorsandi, und ich wünsche Ihnen viel Spaß dabei. سلام دلم میخواست که من هم بتونم در مراسم اهدای جایزه حقوق بشر در شهر بوخم آلمان شرکت داشته باشم ولی خواهی که این دلخواهای ما عملی شده بود امروز دیگه اصلا نیازی به این گردنمایی ها جایزه دادن ها ذکر مصیبت ها نبود چرا میگم ذکر مصیبت بگذارید که برسیم به قضیه بگذارید که من در اینجا خانم زهر دیلیجانی رو به شما معرفی کنم یک نویسنده جوان که کتابهای خواندنی چندتایی نوشته و آخرین کتابش بچه های درخت جاکاراندا ترجمه شده به فارسی هم البته اصلش به انگلیسی هست و امیدوارم که کتاب شیایده در شهر شما هم دیر یا زود این کتاب رو بیاره و ازش بهره بگیر ببینید که یک دختر جوان نویسنده 30 ساله ایرانی که در آمریکا برآمده و بزرگ شده چه قلمی داره و چه شیرین میتونه فتح بکنه قله های پیروزی و شهرت رو بگذارید که همینجا هم ماده اول اعلامیه جهانی حقوق بشر رو براتون بخونم همه انسان ها آزاد و با کرامت و حقوق برابر زاده می شوند همه انسان ها آزاد زاده نمی شوند از همین اولین جمله اعلامیه جهانی حقوق بشر ما میتونیم اون ذکر مصیبت رو احساس کنیم درک کنیم بیان که ناامید بشیم بیان که پس بزنیم بیان که این مراسم رو این رها کنیم این جایزه دادنها رو این تشویق های خودمون از خودمون خودمون از اونایی که فعالیت میکنند رو از دست بدیم اما قبول کنیم که همه انسان ها آزاد داده نمیشن بسیار انسان ها در جهان سوم یا حالا در جهان با هر در زندان زاده میشن وقتی که مادرشون زندانی است وقتی که مادرشون به خاطر یک حرکت سیاسی یا یک اندیشه سیاسی فقط در زندان هستش خانم سحر دلیجانی 30 سال پیش در زندان اوین به دنیا میاد وقتی که مادرش زندانی بوده و البته پدرش هم فقط به خاطر اندیشه سیاسی زندانی بودن بنابراین اعلامیه جهانی حقوق بشر هنوز اولین جملهش نتونسته در دنیای ما تحقق پیدا کنه و من امیدوارم همه این جایزه دادن ها همه این تلاش هایی که بسیاری انسان های از خود گذشته انجام میدن به نتیجه برسه و بعد میگه که همه از خرد و وجدان بره برند امیدوارم و باید با یکدیگر رفتاری برادرانه داشته باشند یا با برادری با هم رفتار کنند یا به هر حال این رو اینجوری ترجمه کردن و اون وقت باز من نمیدونم که رفتار برادرانه یعنی چی ما که در افسانه های آفرینش از آغاز خلقت برادری میزنه برادر خودش رو میکشه حابیل میزنه قابیل رو میکشه و ما ایرانی که آغاز تاریخ مدونمون
کشته شدن بردیا توسط برادرش کمبوجیه پسران کوروش ورق میخوره. چرا باید با هم برادرانه رفتار کنید؟ ولی برادرانه رفتار برادرانه با برادری مثل برادری رفتار کنید، یا این مثل برادر رفتار کنید همه ترجمه برادرهود هستش. مسلم برادرهود، اخوان المسلمین، برادران مسلمان. مصری که نمیبینیم، در مصر نمیبینیم، در دنیا نمیبینیم، و نمیدونم چرا این اعلامیه نمیگه که مثل خواهر با هم رفتار کنیم. در تاریخ کشور ما و در تاریخ بسیاری کشورها برادرکشی به ویژه برای تصاحب تاج و تخت بسیار اتفاق افتاده، اما کمتر دیده شده که خواهرکشی انجام شده باشه. ولی خب اعلامیه جهانی حقوق بشر از همون لحظه اول، از همون ماده اول، قدرت مردانه خودش رو به گمان من ثابت میکنه و به گمان من باید تجدید نظر بشه. خانم الینور روزولت که همسر رئیس جمهور آمریکا، که اعلامیه جهانی حقوق بشر همینجا در دست دارن، به زبان اسپانیایی است فکر کنم این نسخه، نمیدونم کجا بودن اون موقع، نقشهشون چی بود، در 1948 که این اعلامیه در پاریس به امضا رسیده، خانم ها کجا بودند و چرا؟ برای که البته اون موقع فمینیست هنوز تو اروپا اون نوسجو نگرفت، اون قدرت رو پیدا نکرده بود که بتونه بیسته، یا حتی بتونه بیاندیشه که میتونه بیسته، یا میتونه فکر بکنه که از این برادرها آبی گرم نمیشه اعلامیه جهانی حقوق بشر. ماده دو، ماده یک، و این اعلامیه جهانی حقوق بشر که من به همراه دارم به همراه توضیحات، یکی از نسخه های بسیار جالب انجمن پویا برای حمایت از جامعه مدنی ایران و مشارکت مردمی آلمان کل، داریوش بینیاز امضای مترجم این هست و یکی از معتبرترین نسخه هاست که نسخه های دیگر رو هم کنار هم گذاشته و بررسی کرده. من همینطوری براتون باز میخونم. در زندگی خصوصی ماده 12 است. در زندگی خصوصی، خانوادگی، خانه یا مکاتبات هیچ کس نباید مداخله های خودسرانه صورت بگیرد یا به آبرو و نام او آسیب رسانده شد. هر انسانی حق دارد که در برابر چنین مداخله ها و دسترازی هایی از پشتیبانی قانون برخوردار باشد. یعنی قانون امروز به ما اجازه میده که بریم از آقای اوباما شکایت کنیم که تو چرا ایمیل های ما رو چک میکنی؟ چرا موتورهای جستجو کننده اینترنتی رو در اختیار میگیری؟ چرا تلفن ها رو شروع میکنی؟ میتونی اعلامیه جهانی حقوق بشر اجازه میدی ما بریم از آقای اوباما شکایت کنیم و ایشون هم در دادگاه حاضر بشه و قول بده دیگه از این غلط ها نکنه؟ نه، اعلامیه جهانی حقوق بشر محترمه، عزیزه، ولی خب یه خودت با خوشبینی فراوانی آقای اوباما میستند و تماشا میکنند مراسم کشته شدن اسامه بن لادن رو با اون هیئتی از جنرال ها و اینهای خودش. اسامه بن لادن جنایتکار، اما نه دادگاه رو محکوم کرد و نه محاکمه شد و نه محقق شد که اون برجای تجارتی نیویورک رو او یا به دستور او زدند.
انداختن حقوق بشر میگوید که آقای بن لادن که به هر حال من میدونم این آدم آدم درستی نیست، آدمی است که به خاطر اون عقاید خودش آدم میکشه، به احتمال زیاد کشته. اما آقای اوباما رئیس جمهور آمریکا به خانم هیلری کلینتون و اون جنرال ها و اینا وقتی اینا حقوق بشر رو دارن علنا در مقابل دوربین های دنیا زیر پا میگذارن، و اون وقت وقتی که از این کشور عراقی چنین صحنه‌ای میبینیم دیگه از اون امام کهریزکی رهبر کهریزکی چه توقعی میتونیم داشته باشیم که حقوق بشر در کشورهای ما اجرا میشه؟ که آمریکا حقوق بشر رو عرش میگذاره؟ که نگاه میکنه ببینید حقوق بشر در دنیا چطور؟ اینا که خودشون صاحب دنیا میدونن، اینا که حمله میکنن عراق رو به طور غیر قانونی آدم کشی میکنن آقای بوش و بلر و پرچم آمریکا رو بر صورت صدام حسین میچسبونن، تا وقتی که حقوق بشر رو با نفت مخلوط کردن و به هم میزنن و ازش بهره میگیرن، تا وقتی که حقوق بشر رو گاز کردن و در لوله های گاز به من سوخت ازش استفاده میکنند، نمیشه که فکر بکنیم که در این دنیایی که ما هستیم هیچ کدوم از مواد اعلامیه جهانی حقوق بشر که فال بگیرم براتون میتونه اجرا بشه. ماده 24، هر کس حق استراحت و تفریح داره، به شرطی که گشت ارشاد نیاید، از ماشین پیاده نکند، زن و شوهر رو نامزد و رفیق و دوست و دوست دختر دوست پسر و گرفرند رو نیمه شب زابرا نکند. هر کس حق استراحت تفریح دارد. این حق به ویژه شامل محدودیت معقولانه ساعات کار و مرخصی ادواری با پرداخت حقوق می باشد. البته این که هست، این وقتی که ارتحال امام هست واقعا این مسئله حقوق و در رفتن آخرین ساعت ها و رفتن به شمال، این یه ماده به گمان من اجرا میشه که یه بچه به مادرش بگیم با مگه امام خمینی در شمال از دنیا رفتن؟ میگه نه بچه را، میگه سالگردش، همه جماعت جمع میشن و میرن به شمال کشور رو کنار دریا، مگه نکنه امام خمینی تو دریا غرق شده باشه. با سپاس از خانم ندا فرخ که این امکان رو برای من فراهم کردن، و سپاس از یکی که شما که چند دقیقه وقتتون رو صرف درد دل و ذکر مصیبت های من کردید. پیروز باد بشر و زنده باد بشریت.